به نام خدا. برای ارائه مقاله 4 در خدمت شما هستم و این مقاله رو تحت عنوان مقام اسم، مقام شناخت ارائه میکنم. قبل از اینکه به متن مقاله بپردازیم، چند کلمه هست که توضیحات ابتدایی لازم دارن. مثلا کلمه اسم که در عنوان مقاله به کار برده شده. ریشه کلمه اسم به 3 حرف واو، سین و میم برمیگرده. وسمه یعنی نشانگذاری کرد یا علامت گذاری کرد، یا وسم به معنای علامت، نشان و داغ هست. 2 کلمه دیگه هم در متن مقاله اومده تحت عنوان انضمام و انتزاع، که انضمام به معنای به هم پیوستن و پیوستگی ایجاد کردن و انتزاع به معنای جدا کردن و گسستگی ایجاد کردن است. خب اگه آماده باشید یک بار مقاله رو براتون بخونم و پس از اون توضیحات رو ارائه خواهم داد. مقام اسم، مقام شناخت. ذهن انسان دارای 2 گونه فعالیت انضمامی و انتزاعی است. در فعالیت انضمامی قید زمان و مکان مطرح است و در فعالیت انتزاعی عدم وابستگی به شروط زمان و مکان را شاهد هستیم. در ابتدایی ترین حالت فعالیت انضمامی، حس بینایی باعث مشاهده عینی یک شیء در فضای شکلی می شود و با تکرار این تجربه ذهن به شناخت ظاهری آن شیء دست می یابد. حس شنوایی، بویایی و لامسه نیز در کسب صفات ثانویه شیء به شناخت ذهن کمک می نماید. در پیچیده ترین حالت فعالیت انضمامی، ذهن درگیر فضای شکلی شیء دچار دریافت احساسی سوژه‌ای مانند غم، شادی، حیرت، زیبایی و غیره می شود. با تکرار این تجربه شناخت از موضوع شیء و قید زمان و مکان خارج می شود و ذهن به خودآگاهی می رسد. این فعالیت ذهنی که از قید زمان و مکان خارج شده است، فعالیت انتزاعی نام دارد. به طور مثال، فرض کنید به گل رز می نگرید و شکل ظاهری آن را در می یابید و در خود احساس کشف و ابراز زیبایی می نمایید. همین تجربه را با گل میخک، یاس و سایر موارد انجام می دهید و احساس کشف و ابراز زیبایی را تکرار می نمایید. این تجربه ذهنی تاکنون انضمامی است. حال ذهن به مقایسه نتایج می پردازد. اوصاف ظاهری گلها را به کناری می نهد و صفت مشترک مؤثر بر خود را می کاود. ذهن زیبایی را به عنوان مفهوم کلی انتزاع می کند و به خود می گوید من زیبایی را در خود کشف کردم. این مقام اسم ذهن یا مقام شناخت است. خب اگر آماده باشید، پس از یک نگاه کلی به مقاله در میابیم که مقاله صحبت از مراتب یا نوع فعالیت ذهنی انسان رو مطرح میکنه و اون رو به 2 نوع تقسیم میکنه: فعالیت‌های انضمامی و انتزاعی. قید انضمام یعنی وابسته بودن رو در زمان و مکان باید در نظر بگیریم و اگر اون قید رو بذاریم کنار در مورد زمان و مکان، اون فعالیت رو فعالیت انتزاعی مطرح کردیم. معمولی ترین تجربه‌ای که هر کدوم از ما داریم در مورد یک فعالیت انضمامی بحث دیدن هست.
شما یک شی رو میبینید و وقتی میخواید بازگو کنید که آنچه را که دیدید رو برای دیگران، خب ابعاد، طول، عرض، ارتفاع، حتی جایی که شی قرار گرفته رو جزو اطلاعاتی در نظر میگیرید که برای شناخت و آدرس دادن به اون شی استفاده میکنید. اینجا میگوییم که فعالیت‌های ذهنی ما اینجا انضمامی است. البته ممکن است که شما بقیه حواس رو هم در نظر بگیرید، مثل حس شنوایی، بویایی، لامسه. اینها هم میتونن به شما یک سری اطلاعاتی بدن که ما اون رو به عنوان صفات ثانویه شی در نظر گرفتیم. این موارد هم جزو فعالیت‌های انضمامی هستند. مثلا وقتی شما صدایی رو میشنوید به سمتی متوجه میشید، یعنی مکانی رو مورد توجه قرار میدید. پس اینجا قید مکان وجود داره. و در مورد بحث زمان هم به همین شکل هست. شما وقتی میخواید در مورد یک موضوعی و تجربه خودتون صحبت بکنید، به زمان هم بعضی موقع اشاره میکنید. منظور این هستش که اگر شما قید زمان و مکان رو در نظر بگیرید، اون گونه فعالیت‌های ذهنی شما رو ما باید انضمامی در نظر بگیریم. مثال دیگه‌ای که باز در مورد فعالیت انضمامی مطرح هست، یک کمی پیچیده به نظر میرسه. وقتی شما یک شی رو نگاه میکنید و حالا دیگه توصیف ظاهری رو کنار بگذارید، یک احساسی، یک سوژه‌ای در ذهن شما به وجود میاد، یه مفهومی رو در خودتون کشف میکنید. مثلا دچار غم، شادی میشید، حیرت زده میشید. نمونه‌هایی از این سوژه‌هایی است که در ذهن به وجود میاد. خب در تجربه‌های اولیه باز هم این فعالیت انضمامی است. من یک صحنه رو دیدم و یک احساسی در درون خودم کشف کردم. اگر این تجربه تکرار بشه، به تدریج می‌بینید که ذهن از فعالیت انضمامی خارج میشه. مثلا شما فرض کنید چند نفر رو روبروی خودتون دارید و دنبال این میگردید که خصوصیت هر کدوم از اونها رو تو ذهن خودتون نگه دارید، ولی به تدریج فعالیت ذهنیتون به سمتی میره که بخواید صفت مشترکی بین اونها رو مطرح کنید. اینجا فعالیت ذهنی شما از قید زمان و مکان داره خارج میشه. مثلا میگید همه این افرادی که من مشاهده کردم، بدون توجه به اینکه شکل ظاهریشون چگونه بود، قید انسان بودن برای اونها رو مطرح میکنید یا نام انسان بودن رو برای اونها در نظر بگیرید. به یه مفهومی است پس که در ذهن شما ایجاد شده. اگه بخوایم بیشتر توضیح بدیم، اون سوژه هایی که در ذهن شما به وجود آمده است در بیرون قابل اشاره نیستند. وقتی شما بگویید من دچار غم شده‌ام، اگر کسی از شما بپرسد که غم رو به من نشان بده، شما در بیرون نمیتونید به شیئی اشاره کنید و بگویید غم این است. پس غم یه مفهوم انتزاعی است، جدا از اشاره به شیء شده، به مکان و زمان وابسته نیست. یا مثلا انسان بودن آن برداشتی است که شما نسبت به آدمیان پیدا کردید، صفتی برای اونها در نظر گرفتید. اگر به شما بگوین انسانیت را نشان بده، شما به شیئی نمیتونید اشاره کنید و صحنه ای رو نمیتونید در نظر بگیرید و بگویید که این انسانیت است. اینا نمونه مثال هایی است که میتونیم در مورد فعالیت های انتزاعی ذهن در نظر بگیریم. خب یک مثال دیگه رو هم من در متن مقاله در نظر گرفتم. گفتم فرض کنید که شما دارید به یک گلی نگاه میکنید، مثلا گل رز، و غرق تماشای اون هستید و صفات ظاهری او رو، اون گل رو دارید نگاه میکنید، رنگ رو در نظر میگیرید، بوی اون گل رو استشمام میکنید، قد و بالای او رو نگاه میکنید. به غیر از این که شما توی این فعالیت در مرحله اول بیشتر ظواهر اون رو در نظر گرفتید، در قدم بعدی شما دچار یک حالتی میشید، دچار یک سوژه‌ای میشید. مثلا چنین حسی دارید که
دچار خوشحالی شدید یا شعفی در شما به وجود اومده و یا میخواید تعریف و تمجیدی کنید یا بهتر بگیم انگار به زیبایی میخواید اشاره کنید. خب اگر همین تجربه رو ما با گل میخک، گل یاس و یا دیگر گلها انجام بدیم، به غیر از اون مواردی که تفاوت‌هایی وجود داره در رنگ و اندازه و شکل، ولی در نهایت ذهن شما در مقایسه همه این نتیجه‌هایی که به دست آورده موارد اختلاف رو کنار میگذاره و به شما یک صفت رو به عنوان صفت مشترک ارائه میکنه و اون زیبایی هست. در این حال پس ما میگیم ذهن زیبایی رو به عنوان مفهوم کلی انتزاع کرده. حالا ذهن به خودش میگوید من زیبایی رو در خود کشف کردم. در جای دیگه میگوید غم رو کشف کردم، شادی رو، شعف رو، حیرت رو، رضایت رو. میبینید که سوژه های مختلفی در ذهن داره به وجود میاد. خب ذهن این سوژه ها رو از کجا آورده؟ طبق بحث های قبلمون میگوییم این سوژه ها وحیانی هستند. یعنی این عامل وحی است که باعث ایجاد این سوژه ها در ذهن من شده است و من در حال شناسایی هستم. ذهن در حال شناسایی است. این مقام رو ما به عنوان مقام شناخت معرفی کردیم. خب در انتهای این بخشمون یک جمع‌بندی داشته باشیم. فهمیدیم که انسان دو نوع فعالیت داره، لحاظ ذهنی، فعالیت انضمامی و انتزاعی، و لحاظ اهمیت باید بگوییم که فعالیت انتزاعی در ذهن انسان داره رتبه بالاتری است. گرچه لحاظ شروع شناخت ذهن ما از نوع انضمامی است، یعنی واقعا واقعیتی که داریم در ذهن خودمون تحلیلش میکنیم مقید به زمان و مکان است، اما ذهن انسان این قابلیت رو داره که مفهوم سازی بکنه. این مفاهیم یه قید زمان و مکان رو ندارن. اگر میگوییم مفهومی به نام انسانیت وجود دارد، این مفهوم وابسته به زمان و مکان خاصی نیست. صفتی است که ما برای انسان‌ها سراغ داریم. در مقالات بعدی سعی می‌کنیم که این بخش شناخت رو بیشتر توسعه بدیم و بگوییم که یک ذهن فعال می‌تواند از مفاهیمی که کسب کرده مفاهیم بالاتری را نیز انتزاع بکنه و افزونگی ایجاد بکنه. یک انسان هنرمند، یک انسان فاضل، تفاوتی که با یک انسان معمولی دارد میزان زایش افکار، ارائه مفاهیم انتزاعی بالاتر و شناخت بالاتر از ذهن رو دارا هست. خب در پایان ارائه این مقاله مثل برنامه‌های گذشته با هم یه آهنگ رو گوش میدیم و تمرین کنیم ببینیم که دچار چه سوژه‌ای در ذهنمون خواهیم شد. آیا دلتنگ میشیم، غمگین میشیم، شاد میشیم و یا هر احساس دیگه‌ای رو میتونیم تجربه کنیم.